حتما خیلیاتون مشکل رفلاکس معده دارید و خیلی هم درخواست بود که راجع به رفلاکس معده هم یک ویدیو بگذارین. میخوایم راجع به رفلاکس معده با هم دیگه صحبت بکنیم. خیلی مطالب مهمی رو میخوام در اختیارتون قرار بدم. دکتر احسان میرزایی هستم. خیلی خوشحال هستم که با دیتاهای کاملا علمی همتون توی این مدت منو شناختید. سعیم همیشه بر این هستش که مطالبی که بهتون ارائه میکنم مطالبی باشه که مبتنی بر مبانی دقیق علمی باشه و مطالب طب سنتی هم دقیقاً بر اساس رفرنس های دقیق طب سنتی باشه. رفلاکس معده خب الان بلای جان خیلی از انسان ها توی دنیا شده که میخوام راجع به عوامل ایجاد رفلاکس معده و برطرف کردنش باهاتون صحبت بکنم. منتها قبلش این نکته خیلی مهمه که بدونید که شما هر چقدر از دارو بخواید استفاده بکنید، دارو بالاخره مقطعی میتونه رفلاکستون رو مدیریت بکنه. شما چه داروهای گیاهی چه داروهای طب مدرن همه رو وقتی که استفاده میکنید، تا موقعی که دارید ازش استفاده میکنید رفلاکستون بهتره، اما وقتی که دارو رو قطع میکنید رفلاکستون دوباره برمیگرده و حتی ممکنه تشدید هم پیدا بکنه. لذا اینجا میخوایم راجع به این صحبت بکنیم که دقیقاً چه راهکارهایی انجام بدید که این رفلاکس کامل دیگه برطرف بشه. پس این ویدیو خیلی مهمه، لطفاً سابسکرایب یادت نره، ارسال برای هموطنان دیگه یادت نره، چون خیلی ها مبتلای به مشکل رفلاکس هستن. اولین مسئله اینه که خب ما الان وقتی که تون غذا میخوریم توی عرصه فست فودا هستیم دیگه، همه چیز فست شده، همه چیز تون شده، همه کارامون رو میخوایم تون انجام بدیم و وقتی که غذا هم تون میخوریم و با سرعت زیاد میخوریم، حجم غذای زیادی که داخل معده وارد میشه ضعف معده رو توامان میتونه ایجاد بکنه و این خودش میتونه باعث رفلاکس باشه. وقتی که شما با سرعت زیاد غذا میخورید، بس سعی بکنید که برای غذاتون وقت بگذارید، خیلی با آرامش و با حوصله غذا تناول بکنید. مطمئن باشید که در مدیریت رفلاکس خیلی بهتون کمک خواهد کرد. دومین عامل اینه که حجیم غذا نخورید. حکما یه نکته خیلی قشنگی رو به همه ما یاد دادن تو قرون متمادی. چرا اینقدر قدیم ما رفلاکس زیاد نبوده؟ خب همین موارد ساده رعایت می شده. میگن که قبل از این که سیر بشی دست از غذا بکش. علامتش هم اینه وقتی که تو داری غذا نوش جان میکنی، در انتهای غذا یک آروغ خیلی کوچولویی سراغت میاد که این علامت اینه که حرکت معده برای هضم شروع شده. پس تو دیگه نباید بیشتر غذا استفاده بکنی. خودت هم احساس میکنی اگر یه 3-4 قاشق دیگه غذا استفاده بکنی دیگه کامل فول سیر میشی. خب پس همونجا دست بکش و اون 3-4 قاشق غذا رو دیگه ازش استفاده نکن. خیلی در مدیریت رفلاکس بهت کمک میکنه. ببین یادت باشه توی فوندوس معده، یعنی بالای معده، ما اونجا اسفنکتر فیزیولوژیک نداریم، یعنی اسفنکتر آناتومیک نداریم. اونجا فقط حالت ماهیچه‌ای داره فم معده بسته میشه و وقتی که توی حجم زیادی غذا استفاده میکنی، خب خود این باعث میشه که حرکت کنه به سمت بالا، عبور بکنه از فم معده و باعث رفلاکس و اذیتت بشه. یه نکته خیلی مهم اینه که خب یه سری ادویه‌جات و غذاها هستن که خود اینا رفلاکس رو زیاد میکنن. اولیش نعناست. من این فرهنگ نعنا چیه که باب شده هر کس هر مشکل معده‌ای که داره ما ایرونیا بهش چی میدیم؟ یه چای نبات میدیم با نعنا، یا مثلا عرق نعنا بهش میدیم. نه اصلا اینطوری نیست. خود نعنا یکی از عوامل رفلاکسه. غذاهای چرب، هر چی بیشتر غذای چرب استفاده بکنید رفلاکستون بیشتر میشه. سیر خام و پیاز خام که قاتل معده است و خود این یکی از عوامل ایجاد رفلاکس هم هست. پیاز رو اگر میخواید استفاده کنید پیاز پخته استفاده کنید. سیر رو که اصلا توصیهش نمی‌کنم چون دارویی که نباید دائما استفاده بشه. استفاده از شکلات رفلاکس رو افزایش میده. استفاده از قهوه، به خصوص قهوه ناشتا که در ویدیوهای قبلی گفتم که قهوه ناشتا باعث مشکلات قلبی هم خواهد شد. چای خیلی پررنگ و استفاده از الکل که خب قطعاً اینها باعث رفلاکس شدید میشن.
یه نکته خیلی مهم یادم افتاد، به هیچ وجه از ادویه‌جات تند استفاده نکنید. ادویه کاری، فلفل سیاه، فلفل قرمز، اینا تو غذاهاتون به هیچ وجه استفاده نکنید. یه عامل دیگه رفلاکس نوشیدنی‌های گازداره. خب قاعدتاً استفاده مکرر از نوشیدنی‌های گازدار میتونه باعث رفلاکس بشه و حتی در طب سنتی ما میگیم باعث خشکی مغز و بیماری‌های خواب و اینا هم میشه. مصرف مایعات زیاد همراه غذا رو اصلا توصیهش نمی‌کنم، به خاطر اینکه سیستم هضم معدی رو مختل میکنه و وقتی که سیستم هضم معدی مختل بشه خود اون باعث رفلاکس هم میشه. یه نکته خیلی مهم رو مد نظر داشته باشه، اونایی که رفلاکسیان قطعاً اگه دقت بکنن این کار اشتباه رو انجام میدن. شما میگیرید روی غذا میخوابید، مثلا بعد از نهار شما میگیرید یه چرت کوتاهی میزنید، یا مثلا ساعت 10 شامتون میخورید، ساعت 10:30 میگیری میخوابی. حتما بین غذا و خوابت باید حداقل، حالا بسته به نوع غذا متفاوته، خب بعضی از غذا هضمشون زمان بره مثل کباب، قاعدتا بعد کباب باید 2 ساعت فاصله باشه، اما مثلا اگر از سوپ استفاده کردی باید 1 ساعتی فاصله باشه بین غذا خوردنت و خوابت. حالا اگر که مجبور شدی تو شرایطی بخوابی که خب حالا مثلا دیگه دیر شامتو خوردی، خیلی هم خسته هستی، حتما بالشت تو یه جوری قرار بده که سرت بالا قرار بگیره که این رفلاکس اذیتت نکنه. یه نکته جناب زکریازی یاد دادن، ایشون میفرمایند که یه مقداری قدم بزنه، کسی که مجبوره زودتر بخوابه قدم بزنید، بعد از چند دقیقه خواستی بخوابی یه 10 دقیقه رو بخواب به دست چپت و بعد حتما سطح بالشتت هم بالا قرار بده. نکته بعدی اینه که به هیچ وجه اگه میخوای رفلاکس داشته باشی نصف شب مایعات و انواع نوشیدنی ها، آب و غذا به هیچ وجه استفاده نکن. دیدم که خیلی هم استفاده میکنن نصف شب، گشنشون میشه، تشنشون میشه. یکی از عوامل بروز کبد چرب هم حتی میتونه همین باشه. ورزش بعد از غذا، بلافاصله بعد از غذا ورزش کردن خب یکی از عوامل بروز رفلاکسه. در همخوری، این که مثلا ما بعد از غذامون داریم بستنی میخوریم، همراه غذامون داریم ماست استفاده میکنیم، سالاد استفاده میکنیم، ژله استفاده میکنیم، خود انواع غذا رو با هم دیگه خوردن، مثلا جوجه کباب داره، خورش فسنجون هم داره، قرمه سبزی هم داره، این چند نوع غذا با هم خوردن یکی از عوامل مهم رفلاکس هست و مطمئن باش که اگر اینا رعایت بکنی رفلاکست بالای 90% بهتر خواهد شد. اینا نکات بسیار بسیار مهمی هستن. اگرم تو الان ویدیو لایک نکردی لطفاً لایکش بکن، 3 ثانیه بیشتر زمان نمیبره. متشکرم. نکته دیگه این که خیلی نکته بسیار مهمیه، سیگاریا باید دقت بکن. اصلا یادتون باشه نیکوتین عضلات فم معده، بالای معده رو باعث میشه که سست بشن. پس سیگاری ها سعی بکنین سیگار رو بگذارید کنار، حتی میتونید از خدمات طب سوزنی استفاده بکنید برای ترک سیگارتون و حالا روش‌های متعدد دیگه ای که هست. سیگارتون اگر بگذارید کنار رفلاکستون هم درست خواهد شد. ارسال این ویدیو برای اونایی که رفلاکسن که تعدادشون از هم کم نیست حتما لازمه.